درود وقتتون بخیر. بریم سراغ ادامه تحلیل دامیننس بیت کوین رو بخوایم یه نگاهی بندازیم. 4 ساعته بیت کوین میریم. توی 4 ساعته بیت کوین بذار من اول اینا رو اینجوری پاک میکرد. چجوری پاک میکرد؟ نه اریز بود که اینجوری میزدیم و پاک میکرد. درست. خب توی 4 ساعته دامیننس بیت کوین اتفاقی که واسه ما افتاده، من دیروز تحلیلی هم که واسهتون گرفتم گفتم اگه حالا از این دو تا جهت بخواد یه نوسانی انجام بده، ما میتونیم یه حرکت خاصی رو توی بازار ببینیم که به همین اتفاق تقریبا افتاد. چرا میگم تقریبا؟ چون اومد این پایین شکست رو انجام داد ولی شکستش فیک شد، یعنی نتونست ادامه روند رو بره. نوساناتی داشته بالاخره توی تایم‌های پایین‌تر، ولی چون توی 4 ساعته اسپن بی فلت بوده، 93 فلت بوده، 63 فلت بوده، یه بیس مهمی اینجا واسه ما شکل داده که بیسمون میشه اینجا، باعث شده حالا یکم بالاترش ما استاپ بشیم و دیگه روندی رو ادامه ندیم. از طرف دیگه جاموندگی خطوط هم داشتیم می‌دیدیم، یعنی 63 جا مونده از اون روند نزولی، 93 هم جا مونده، تنکانسن جا مونده، کیجنسن جا مونده. این همه حرکت نزولی داشتیم، یعنی این همه حرکت نزولی داشتیم، ما فقط انقدر اومده توی ابر حرکت نزولی بهمون نشون داده. یعنی اسپن آ با یه شیبی اومده رو به پایین، ولی اسپن بی اصلا حالتی بوده که نه من چرا مثلا بیام نزولی شم. بعدش هم که حالا کراسی انجام داده کلا ابره نه ثباتی داره نه قدرتی داره نه هیچی. توی ADX هم داره می‌بینیم، یعنی ADX خودش هم کندل بارهای مساوی رو به پایین داره میزنه. DI ها هم قدرت آنچنانی توی 4 ساعته بهمون نشون نمیدن که بخوایم مثلا حرکت آنچنانی هم انتظارش رو داشته باشیم. من میام میدلاین کانال رو یه بار واسهتون دوباره نشون میدم. اینجا میدلاین کانالمونه که ما تقریبا خوردیم به میدلاین کانال، برگشتیم حالا داریم اونجا رنج میزنیم، بالا نرفتیم. داخل ابریم توی 4 ساعته تحلیل نمیتونم بگیرم، چون توی ابریم خیلی نمیتونیم مثلا در نظر بگیریم که شرایط میتونه چجوری باشه. ما متاسفانه اومدیم زیر 58% دیگه، یعنی ما دیگه روند صعودیمون رو تقریبا میتونیم بگیم وایسادیم، استاپ کردیم و اومدیم داریم یه روند نزولی انجام میدیم. چرا میگم متاسفانه؟ چون خود بیت کوین اونقدر حرکتی نمیتونه بزنه دیگه، مگر اینکه دوباره بخواد از این منطقه نزول پاشه رو به بالا حرکت کنه دامیننس بیت کوین. واسه همین میگم متاسفانه. برم 1 ساعته. توی 1 ساعته ما روند خب بهتری رو داریم شکل میدیم. کلیات روندمون یه روند سودی بوده. من میخوام اینجوری بگیرم. ببین اینجا یه روند سودی یا داشتیم، یکم رنج زدیم، یه اصلاح یا داشتیم و دوباره رو به بالا حرکت کردیم. الان این حرکت الانمون هم میتونه همون جوری باشه، ولی خب یه فرقی که داره اینه که این اصلاح یکم عمیق‌تر داره میشه. یعنی ما اینجا روند سودیمون داشتیم، یه اصلاحی کردیم، اصلاح حالا زمانی بیشتر میشه گفت. یک دفعه رو به پایین یه حرکتی رو توی دامیننت بیت انجام دادیم که این مسببش این بوده که حالا ما روی حالا تون یه حرکت سودی ببینیم، روی BNB یه حرکت سودی ببینیم که من بهتون گفتم اینجا بخواد حالا به پوزیشن بهمون بده فرصت خوبی میتونه بشه. نات هم مثلا من بررسی داشته باشم، خب نات خیلی چیز نیست. روی اتریوم هم مثلا پوزیشنی بوده که من باز اینجا واسهتون گرفته بودم، میتونستی پوزیشنی رو باز کنی. فعلا چیزی که دارم میبینم اینه که قیمت خود بیت کوین رو من سعودی و رنج در نظر داشتم. الان بخوام یه نگاهی بندازم باز هم به همین صورت سعودی رنجه. پس من بخوام مثلا در نظر بگیرم یه جور حالت استیبل میشه خود بیت کوین و دامیننس بیت هم شکارچیه داره رقم میزنه واسه ما. خودش که الان رنجه ولی ممکنه رو به بالا یکم حرکتمون بده. اسپن آ داره رو به بالا میره، گپ بین 63 و 93 نه ببخشید گپ بین تنکانسن و کیجنسن اتفاق افتاده. 63 93 گپی ندارن، روی هم افتادن. اگه بخواد رو به بالا حرکتی ها داشته باشه، یعنی کندلا برن سمت خطوط، نه اینکه خطوط بیان سمت کندلا، ما یه حرکت رو به بالایی داشته باشیم، میرم دامیننس تترم یه نگاهی میندازم تا کلیاتش رو بخوام جمع بکنم واسهتون. توی دامیننس تتر ما حرکت نزولی که بوده رو داریم رقم میزنیم. اینجا رو من یه منطقه رنجی دارم دیگه واسهتون کشیده بودم. اینجا یه منطقه رنجی واسه ما هست. اینجا هم میدلاینش که ما داریم زیر اون میدلاینه حرکتی انجام میدیم. تازه از ابر اومدیم بیرون. ابر آیندهمون 0 درجه شده، سبزم هست. خب این یکم چیز منفی‌ها داره بهمون میده به خاطر سبز بودن و منفی بودنش، چون 0 درجه است. اسپن آ داره رو به بالا حرکت میکنه، اسپن بی فلته. تقریبا خوردیم کف این کاناله. باز میتونیم دوباره با چند تا کندل برگردیم رو بالا حرکت کنیم، یا نه میتونیم یک بار برای همیشه بشکنیم و رو به پایین حرکت کنیم.
این دیگه دو تا سناریویی که میتونیم شکل بدیم که بعد بریم تایم‌های پایین‌تر مثلا یه بررسی داشته باشیم نسبت بهش. یه روند نزولی درست حسابی یا داشته دامیننس تت فعلا اومده خورده اینجا استاپ شده. دقیقا اگه دقت کنین اومده خورده اینجا استاپ شده. فاصله زیادی یا کندلا با اپ گرفتن، فاصله زیادی یا کندلا با 60-93 گرفتن. 63 یه دفعه شیبه رو به پایین یا گرفته، 93 اون شیبه رو نداشته. کندلا وارد فاصله بین تنکاسن و کیجنسن شدن. جاموندگی خطوط و تمامی اجزا رو ما داریم می‌بینیم. انتظاری که میتونن داشته باشن نسبت بهش، واسه شورت بخواد بیاد اینجا رو رد کنه، واسه لانگ بخواد بیاد اینجا رو رد کنه. من این دو تا خط پاک میکنم لول بهتون بدم. یعنی شورتش اگه بخواد اتفاق بیفته، درسته اینجا یه حالت فیک بوده، ما میتونیم اینو بیایم بذاریم اینجا که بگیم از اینجا، ولی من اینا یک هفته در نظر میگیرم. و واسه لانگ هم بهترینش به نظر من میتونه اینجا باشه که بخواد حرکتی بزنه. فعلا هم ADXش قدرتی نداره، DI ها هم به همین صورت. پس ما چند تا سناریو رو بیایم بررسی کنیم که خود آلت کوین ها میتونن بهتر باشن یا بیت کوین. ما بیت کوین رنج صعود رو داریم میبینیم، پس یه جور حالت استیبل میشه. دامیننس ویتو داریم میبینیم که بازم رنجه، ولی اگه شکار چکارچی اتفاق بیفته رو به بالا بخواد حرکت کنه، این رو به بالا حرکت کردنش مهمه. الان داره متاسفانه میریزه. اگه بخواد رو به بالا حرکت کنه، از طرفی هم بیایم ببینیم دامیننس تتر بخواد رو به بالا حرکت کنه، به خاطر این فاصله ما میتونیم ببینیم آلت کوینا دارن نزولی میشن. یعنی اگه جفت اینا بخوان به بالا حرکت کنن و زمانی هم که بیت کوین استیبل باشه، رنج باشه. اگه ببینیم که دامیننس بیت بخواد مثلا شکارچی رقم بزنه به بالا حرکت بکنه و USD بخواد ریزشی بشه، ما آلت کوینا یا رنج نزول ها میتونیم ببینیم. پس تا اون زمان باید صبر کنیم. یعنی همین لولایی هم که الان مثلا بهتون دادم و تحلیلش رو مثلا واسهتون گرفتم، بهترینش من اینو پاک کنم، بهترینش همینجا میتونه باشه، این کفه. و واسه لانگ هم بهترینش میتونه اینجا دیره، اینجا زودترشه، اینجا دیگه زودترش میشه. پس با این لولا شما بیا لحظه‌ای چکش کنید. و خود بیت کوین هم که داریم می‌بینیم استیبله. اگه بخواد دامیننس بیت نزولی بشه و USD صعودی بشه، باز ما میتونیم آلت کوین‌های ریزشی رو به رنج یا تجربه کنیم. پس سناریوهایی که داریم فعلا میتونه اینجوری باشه، مگر اینکه بیت کوین بخواد صعودی بشه به خاطر خبری که هست، چون ما پیش بینی که نتونستیم بکنیم. فورکست داشتیم ولی ممکنه فورکست اتفاق نیفته. اگه دامیننس بیت کوین هم سعودی باشه و دامیننس تتر هم سعودی بشه که اون نزولی میشه. فعلا کلیاتی که من میتونم ببینم با شرایطی که هست اینه که امروز و لحظه خبر و حالا در باز زمانی مختلف ما روی آلت کوینا رنج نزولا تجربه کنیم، مگر اینکه یک دفعه بیاد دامیننس بیت کوین همینجا رنج بزنه. با رنج زدن دامیننس بیت کوین تو همین حد فاصل ما میتونیم آلت کوینا رو ببینیم که یه حرکتی رو به بالا تجربه میکنن. این بود از شرایطی که فعلا واسه ما روی شاخصهایی که داشتیم. من توتالا یه نگاهی بندازم، روزانه توتالا بریم یه نگاهی داشته باشیم. خود توتال هم چارتش خیلی شبیه روزانه خود بیت کوینه، یعنی واقعا تفاوت آنچنانی نداره. حداقل از دید من، از نگاه من تفاوت آنچنانی نداره که بخوام چیز کنم. واقعا روزانهش خود بیت کوینه، یعنی کپی کردی گذاشتی اینجا، فقط قیمتش یکم تغییر دادی. روزانه توتال ما حرکت لانگی رو داریم میزنیم. اگه اینو فیک نکنه، یعنی اگه این روزانه دیروزا فیک نکنه، میتونیم لول بالاتر رو ببینیم. ولی فعلا که داره فیکش کنه، یعنی اگه برگرده توی اپ، سناریو ما دوباره خونسا میشه، رنج میشه و اصلا کلا تاثیر اون چیزی که انتظار داریم میپره و کلا انتظاراتمون خراب میشه. ولی چیزی که فعلا دارم میبینم اینه که داریم برمیگردیم توی اپ، مگر اینکه از اسپن آ ریجکشن به بالا بخوایم حرکت بکنیم. جاموندگی خطوط باز اینجا هم داریم می‌بینیم، یعنی چارت‌ها خیلی شبیه همن. 60-93 باز توی اپ جا مونده، 63 رو به بالا حرکت کرده، کندلا وارد فاصله تنکانسن جنسن شدن. بهترین سناریویی که میتونم بچینم باز شبیه سناریو قبلیه که چیدم، این اتفاق. اینا اگه سقف در نظر بگیریم، آره اینجا اوکیه. اگه از اینجا لانگ شدیم رو بالا و اگه شورت شدیم بخوایم رو پایین، اینجا فاصله یکم زیاده، آره، برای خب مطمئنه، در عوضش مطمئنه ADX هم قدرت نداره، DI هم دارن فشار نزول رو بهمون نشون میدن. یعنی اگه توتال نزولی بشه، ما میتونیم با اون شرایطی که بهتون گفتم روی شاخص‌ها انتظاراتمون رو یکم قوی‌تر کنیم و پوزیشن‌های بهتر و راحت‌تری باز کنیم. توتال دورم برم یه نگاهی بندازم. روزانه توتال دو هم باز به همین صورت، یعنی میگم چارت واقعا تفاوتی نداره. همین چیزیه که حالا اتفاق میفته دیگه، شباهت بیش از اندازه چارت هاست. ولی خب
به خاطر قیمت‌هایی که هستن و جاهایی که هستن ما میتونیم انتظاراتی رو داشته باشیم. مثلا از اینجا لانگ شد، خیلی اینجا آلت‌کوین‌ها مثلا خوب پوزیشن دادن و از اینجا راحت لانگ شده. الان یه اصلاحی داره. وقتی اینجا رو گرفتی قور نزدی، اینجا رو هم باید صبر کنی قور نزنی که مثلا چیز شه. به در میگن دیوار بشنوه. خودم منتظرم. اتفاقی که داره میفته روزانه‌اش که میگم شبیه همون قبلی است، روزانه خاصی نداره. ببینید اینجا فقط 60-93 همون شکل داره میزنه، تنها تفاوتی که داره الان توی اب نرفته هنوز. همون سناریو باز واسه ما. یعنی من اینو بذارم اینجا، اینم بذارم اینجا. دیگه ویدیو رو واسهتون طولانی نمی‌کنم. نسبت بهش اقدام به پوزیشن بکنید. نسبت به شرایطی که رقم میزنه واسهتون یه لول هم زودتر اینجا میتونم بهتون بدم که یه جور میدلاین هم میشه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون حتما لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسید. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.